اللهم عليك باليهود والنصارى والشيوع. من احمد ولی نوری هستم، متولد کشور افغانستان و ایمان آوردم که خداوند ما عیسی مسیح اللهم عليك چنان خوشبویی از لای پرده های عرش الله تعالی بر مشام اهل جنت بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. و به آنچه نازل کردم قرآن ایمان بیاورید که نشانه های آن با آنچه در کتاب های شما است کاملا مطابقت دارد و نخستین کافر به آن نباشید و آیات مرا به بهای ناچیز نفروشید. به خاطر در آمد مختصر نشانه های پیامبر اسلام جناب حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم که در کتاب شما موجود است پنهان نکنید و تنها از من و از مخالفت دستور من بترسید، نه از مردم. خواهر من، تو را منحرف می سازند به نام ستاره افغان، تو را فاسد و فاجر و فاسق می سازند به نام ستاره افغان. الله تعالی یقول یوم القیامت این الذین کانوا. به ما رسیده است رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که خداوند روز قیامت می فرماید بندگانم آنانی که نفس و گوشهای خود را از لهو و موسیقی و صدای شیطان محفوظ داشته‌اند کجایند؟ آنها را در چمنزار و باغهای جنتم راهنمایی کنند. دکتر خواهد شد. اما قرآن و حدیث گوهربار رسول الله صلی الله علیه و سلم آداب جنت الله تعالی است. پس این مراحل را طی کن تا آداب جنت الله تعالی را داشته باشی که راهی جنت شوی. خواهرم، اگر پدران این فرزندان نابینا می بودند امروز سرتان را از تنتان جدا می ساختند. بدان روز قیامت روزی است که بر دهان انسان فاسد و فاجر مهر نهاده میشه. بدان خواهر من، اگر همینطور بمیری لکل موت سراغت آید، در روز قیامت بر دهانت مهر نهاده میشه، بر دهانت لجام‌های آتشین جهنم و تو را آویزان به طرف جهنم